سلام دوستان، با یه ترشی شور در خدمتتون هستم. اول مواد لازم برای تهیه ترشی: خیار داریم که این سایزی خرد شده، کلم داریم، کلم گله که سایزش این شکلی براتون گذاشتم، کرفس و هویجم داریم. شما میتونین سایزشون رو متفاوت تر بذارین، کوچکتر، بزرگتر، و یا اینکه مثلا هویجو همیشه کوچولوتر میذارم چون این خود دیرتر نرم میشه. بعدها شما سایزا رو به سلیقه خودتون میتونید تغییر بدین. در ضمن میتونید این مواد رو آبپز کنید و اینکه میتونید آبپز هم نکنید. اگه آبپز نکنید زیر دندون میاد و ترده، ولی اگه آبپز کنید نرم میشه. سبزی هم برای این ترشی لازمه که ما شیبید و ترخون و مرزه و مقداری برگ کرفس گذاشتیم. همچنین فلفل تندم لازمه که من چند تا گذاشتم و چند تا حبم سیر گذاشتم که اینا هم برای ترشیمون لازمه. و همچنین 4 تا لیوان آب و 1 لیوان سرکه که 4 تا قاشق نمکم ما توش ریختیم و اینا رو حل کردیم داخلش و این محلول برای ترشیمون لازمه. و این شیشه رو هم در نظر گرفتیم که بتونیم ترشیمون رو تو این شیشه درست کنیم. اول میام سبزی رو میریزیم، بعدش هم که بقیه مواد رو به ترتیب میریزیم داخل شیشه. در پایان آب و سرکه رو کامل می‌ریزیم تو شیشه تا پر بشه و روی مواد ترشیمون رو بگیره و بعد درش رو می‌بندیم و می‌تونیم تو یخچال به مدت چند ماه نگهداری کنیم. حدوداً من خودم 6 ماه هم نگهداری کردم، ولی اگر بیرون یخچال باشه 1 هفته تا 10 روز. اگر می‌خواید زودتر برسه باید چند روز بمونه بیرون و حدود 3-4 روز بمونه بیرون بعد بذارین یخچال. ولی خب اگر میخواییم براتون بمونه مدت طولانی، میتونین همون توی یخچال نگهداری کنین. امیدوارم از این ترشی خوشتون بیاد، لذت ببرین و کنار غذاهاتون بخورین و اشتهاتون باز بشه. اینم ترشی رنگ و رنگ ما، ببینین چقدر خوش رنگه. بخورین و لذت ببرین.